شانمسی خلقی ما بسیار عذاب جنگی برادر کشید، بسیاریو گریزمون برنگشته با وطن، بسیارش تا حال پسی پنجرمون پشیمون با دستی خونالود. نکی بس جنگ عذاب داری وطن، نفسی آزاد کشم وطن. بینی تا زمان خور خاص خاک جنگ بد، زمینی تا زمان رنگی یک میدان جنگ بد. امری تیفلی گهواره برابری امری پیر بد، در گوشی تیفل صدای یلان صدای تیر بد. مردمت بخوناشید به در تیر زاشید، جان بالا بامد بچوره مردمت گریزاشید. روی دستی خود مردای برادری خود کشاندن، برای خود نوبت بدی یا حالیات شاندن. وقتی که قوای سیمی بدخواه ماده کشید، وطن رنگی پلیگان شید. چیکارا در دروشی ریختنی خونی هم وطن، کودکای به پدر اشکی به استی مادر، زنای گم کرده شوهر، میلیاردها و شربی اقتصادی پراکنده. میلیاردهای دست دادم شاعر و علیم و آدمای به علم، تاجیگای وطن میگریخت پرتافته فرزند زن شب آوی چشم استیده میدید. احوالی وطن شه نبود و جبی زمین که آلوده خون نباشه، نبود یگان آدمه که ترس در درون نباشه. بماندن در این وطن اومدی زندمانی نبود، زنده کلمه میگرداند مرده ها ارمانی بود. مانندی سهراب و رستم جنگی فرزند و پدرکش ما را با فیرت دادنه. در جنگ کدن خوش با محلچگی ما را تقسیم کدن، قاتل کدن بندید کدن، کلابی و خرغنی و پامیری و غرمی کدن. وطن مانندی درختی خزان بود، برای شکفتنش اومد باوری هم نبود. درخت کیرشه یو زمینی شورده دوید، کرمی درونی خودش خوردش میغلطید قریب. نکی 16 نویبر سالی 92 برشه تشنه ای درخت رسید به رئیسی شورای اولی. دل سوخته باری خلقش تهدیدی کشتن شنیده، نکی نترسیده مرگش مردم از سرجام میکد، ای سر دعوت میکد بیا تاجیک وطن خانه تی. ای گفته حرف میزد چقدر قین خطرناک بده او رفت افغانستان بحری جمعی تاجیکایی دوره تاجیکستان زخم برداشت زیر سلاح بد. نکی نگشت ای رهش آباد کرد ای وطن دستی، دعا در حقش امروز موت قدمی آزاد بزنیم شب و روز. کسی با اویله کسی با نقص دیده کسی با دوست، الویدا صدای تیر سلام صدای خنده تیفراهی، نفتونل شانه هایی بلند لیفت آبادی باغ گلزار. مردمی صاحب کار دیگه نمیترسه ای وطن تجارت کار. روز هزاری نون بده محازی دسترخانی پر، نانی گرمی پخته با دستای مادری خود. انشالله ما دیگه جنگ نمیبینیم در وطن و خلقی ما راه